العجل العجل، اون زمان بیدار باشید، بعد عجله کنید. وقتی امام زمان علیه السلام ظهور کرد عجله کنید به کمکشان. خیر المساکن یومئذ بیت المقدس، در بهترین زمانها در اون زمان بیت المقدس. ببینید آنچه که در احادیث و روایات آمده که آمنترین محلات، آمنترین تمام جهات در آخر الزمان، یکی قم و یکی نواحی کوفه، یعنی نجف اشرف و نواحیان، اینا آمنترین و بهترین جا است. و در روایت اینا آمده که مثلا لشکر سفیانی وارد نجف و قم و اینجا، عفوا قم نه، نجف و کوفه می شود. لذا آنچه که به دست می آید که آمنترین تمام جاها قم مقدس است، سرزمین قم در آخر الزمان. حالا اینجا بیت المقدس گفته، شاید منظور قم باشد، شاید منظور کوفه باشد، یا شاید این حدیث مثلا تصحیف شده، چون در احادیث خیلی زیاد قم، فضیلت قم ذکره دیگر. الله اعلم. ولیأتین زمان یتمنى احدهم انه من سکانه، یک زمانی میآید که مردم تمنا میکنند که او از سکان بیت المقدس باشد. شاید همون منظور نجف اشرف باشه، کوفه باشه. و من بعید میدانم که منظور سرزمین ایلیا باشه. در اون زمان سابق به بیت المقدس نمیگفتن، در زمان مثلا در کتب تاریخی ایلیا میگفتن. شما مثلا تاریخ طبری مراجعه بکنید، فتح ایلیا، سرزمین فلسطین، بیت المقدس، اون چیزی که غربیا به اون یروشلم میگن، اون در اونجا بله ایلیا از نامهای بیت المقدس. لذا شاید من احتمال میدم که منظور قم باشد یا منظور نجف اشرف باشد. الله اعلم.